هویت کیهانی یا اینتریونیورسال. اما از نگاهی متعالی‌تر انسان متعلق است به این کیهان و آنچه را که هستی می‌نامیم. انسانی که جایگاه خود را در این هستی نمی‌داند و نمی‌خواهد که بداند از کجا آمده و به کجا می‌خواهد برود و نمی‌داند در هستی باید به دنبال چه چیزی باشد و هویت او فقط در جهت خوردن، خوابیدن و غیره تعریف شده و در حد نیازهای زندگی حیوانی عقب نگه داشته شده، در خلقت هیچ گونه هویتی ندارد. انسان در خلال هزاران سال از نظر شناخت خود و جایگاهش در هستی و ارزش استثنایی خود نسبت به سایر مخلوقات به عنوان خالق معنی و خالق ارزش و غیره غفلت نموده و نه تنها از این نظر رشد و ترقی نداشته، بلکه در حال تجربه انحطاط همه جانبه و نهایت سقوط خود می باشد، به طوری که دیگر به نجاتش امیدی نیست. ادیان نیز در خلال چندین هزار سال با صرف همه سرمایه‌های مادی و معنوی جوامع مختلف و علی‌رغم اینکه باعث خون و خونریزی‌های بسیار زیادی که در جهت مبارزه با باطل، ظلم و فساد صورت گرفته، نتوانستند جلوی انحطاط بشر را بگیرند و انسان روز به روز بیشتر از قبل به ورطه سقوط اخلاقی و غیره افتاد. از مجموعه این بحث به اختصار نتیجه گرفته می شود که انسان در حد حفظ هویت ملی خود عقب مانده است. او حتی نتوانسته جایگاه خود را بر روی زمینی که مانند یک کشتی امن او را بر روی اقیانوس با عظمت کیهان به سلامت حفظ نموده پیدا کند. انسان تا به درک جایگاهش در هستی از جمله در اکوسیستم کیهانی و اکوسیستم زمینی نرسد و به هویتش در آن پی نبرد، روی خوشبختی را نخواهد دید و همواره سرگردان و سردرگم خواهد بود و همچنان مثل گذشته روزی درگیر جنگ و روز دیگر درگیر فقر و فساد و غیره خواهد بود. اما بالاخره چه زمانی انسان می‌خواهد طعم خوشبختی را بچشد؟ پس چرا در این مسیر نه علم و تکنولوژی می‌تواند به خوشبختی انسان کمک کند و نه دین شامل مذهب و عرفان و فلسفه و غیره؟ انسان همواره در حال غرور کاذب و سرمستی از داشته‌های خود میباشد. حتی همین داشته‌ها نیز بیشتر باعث سقوط انسان شده است، به طوری که برای مثال برخی دانشمندان برجسته متاسفانه جایگاه و مقام انسان را تا این حد که همه عملکرد انسان اعم از عقل و عشق و غیره محصول ترشح‌های شیمیایی مغز بوده و در اصل انسان بازیچه یک بازی شیمیایی و الکتریکی می باشد تنزل داده‌اند و مسائلی از این دست. این برجستگان علم نیز با حجاب ناشی از غرور علمی خود عاملی را که در پشت این صحنه عظیم عمل می کند که نتیجه آن در نهایت به تعیین نوع واکنش شیمیایی منجر می شود و این ترشحات فقط یک زبان ترجمه فیزیکی است، نه عامل اصلی تصمیم گیری را نمی بینند و دوباره در این عصر انسان را مانند یک ماشین تصور می کنند که مانند عروسک خیمه شب بازی هورمون‌های شیمیایی نحوه عمل کرد و تفکر او را تعیین می کنند. چنین دیدگاهی کرامت و جایگاه ویژه انسان را به خطر انداخته و او را به نوعی دیگر بازیچه دست قدرت مداران خواهد نمود تا در صدد استفاده ماشینی از انسان برآیند. هرچند که این دیدگاه‌ها با شکستی مفتضحانه مواجه خواهد شد. همچنین برخی از علمای دین نیز برخلاف دستورات دینی آزادی اندیشه را نشانه رفتند تا به نام خدا و تعالی انسان را به بند بکشند و به قدرت مداری و افکار انحصار طلبانه خود جامعه عمل بپوشانند و فلاسفه نیز در این میان حیران و سرگردانند، علی‌رغم غروری که آنها را نیز به نوعی در بر گرفته است و نمی‌توانند راهکاری برای برون رفت از این معضلات جاهلانه بشری ارائه کنند.